همه چیز ممکنه یه توهم باشه جز اون چیزی که همیشه داره تماشات میکنه. خدا چیه؟ آیا واقعا وجود داره؟ آیا همون ناظر و هوش کیهانیه که بعضیا بهش میگن؟ یا فقط یه اسم برای چیزی که نمیفهمیم؟ من محبوبم و این سالها توی ذهن خودم چرخ میزدن. هر بار که به آسمون خیره میشدم، هر بار که توی سکوت شب یه حس خاصی از یه چیز بزرگتر توی وجودم میپیچید، با خودم میگفتم نکنه واقعا یه چیزی اونجاست، نکنه یه ناظری هست که فقط داره تماشا میکنه بدون اینکه دخالت کنه. اگه این سوالا توی ذهن تو هم هست، بمون با من. قراره وارد یه مسیر عمیق بشیم، یه مسیری از دل تاریخ، ادیان، علم و عرفان، تا شاید بتونیم یه تصویر واقعی تر از اون نیرویی بسازیم که اسمش رو گذاشتیم خدا. در هر تمدنی، در هر دوره‌ای یه اسم براش انتخاب کردن: الله، یهوه، برهمن، آتون، اهورامزدا، شیوا. اما اون چیزی که واقعا هست فراتر از اسمه، فراتر از شکل و فرم، همیشه بوده، همیشه هست و احتمالاً همیشه خواهد بود. امروزه خیلی از ما ترجیح میدیم به جای خدا بگیم آگاهی برتر، هوش کیهانی یا ناظر کیهانی، چون دیگه نمیخوایم تصویر یه پیرمرد با ریش سفید بالای ابرها رو داشته باشیم. الان دنبال یه چیز واقعی تریم، چیزی که توی علم هم بشه قدشو گرفت، توی دلمون هم حسش کنیم. راستش به نظر من مشکل ما از جایی شروع میشه که سعی میکنیم این قدرت رو با کلمه توضیح بدیم. همین که میخوایم اسم براش بذاریم، تصویر سازی میکنیم، محدودش میکنیم. بیا یه سر بزنیم به نگاه هند باستان. توی متون ودایی به این قدرت میگن برهمن. برهمن نه فقط خالقه، بلکه خود هستیه، بی زمان، بی مکان، بدون مرکز. توی اوپانیشادها که بخش عمیق‌تر و عرفانی‌تر متون ودایی گفته شده آنچه دیده نمی‌شود، شنیده نمی‌شود، درک نمی‌شود، اما همه چیز را می‌بیند، می‌شنود و درک می‌کند. همان خداست. می‌بینی؟ خیلی لطیف و شاعرانه است. زرتشتی‌ها میگن خدا یعنی اهورامزدا. واژه اهورا یعنی هستی برتر و مزدا یعنی خرد و آگاهی، یعنی یک قدرتی از جنس نور و نظم، یه نیروی الهی که درون ما هم جریان داره. مفهومی دارن به اسم فروهر یا همون ذات الهی که توی وجود هر انسانیه. اونا میگن اون نیروی برتر بیرون نیست، توی خود توه. اون صدایی که گاهی وسط تاریکی آروم بهت میگه ادامه بده. در مسیحیت یه جمله هست که همیشه برام خیلی عجیبه. در آغاز کلمه بود و کلمه نزد خدا بود و کلمه خود خدا بود. توی زبان یونانی کلمه لوگوس استفاده شده، یعنی عقل کل، نظم کیهانی، یه هوش جهانی که در همه چیز جریان داره. اونا میگن لوگوس همون خداست که در قالب عیسی مسیح به جهان اومده، یه جور آگاهی که وارد جهان مادی شده تا خودش رو در آینه بشر ببینه. اما نگاه اسلام به خدا چیه؟ اسلام مخصوصا در قرآن خدا رو با صفاتی توصیف کرده که خیلی جالبه: بصیر، علیم، سمیع، خبیر، یعنی بینا، شنوا، دانا، آگاه، یعنی یه ناظر همیشه بیدار. و این خیلی به تعریف‌های مدرن نزدیکه، مخصوصا به تعریفی که میگه خدا یعنی ناظر کیهانی، هوشی که در همه چیز هست بدون دخالت، فقط با آگاهی محض. ابن عربی یکی از عارفان بزرگ اسلام میگه خدا از طریق تو به خودش نگاه میکنه. یا آینه ساخت به اسم انسان، یعنی ما فقط مخلوق نیستیم، ما انعکاس خدا هستیم، همون آینه‌ای که خدا خودش رو توش تماشا میکنه. حالا بیا یه قدم جلوتر بریم. خدا فقط یه ناظر نیست، خدا یعنی آگاهی، خدا یعنی فرکانس، یه میدون انرژیه که توش همه چیز ممکنه. وقتی ذهن ساکته و توی سکوت مطلق یه لرزش توی قلبت حس میکنی، اون صدای خداست، نه با کلمه، نه با صدا، بلکه با حضور. اکارت توله میگه خدا یه فکر نیست، بلکه فضای بین افکاره. بعضیا میگن خدا مثل سیستم عامله، نه فقط برنامه نویس، بلکه خود سیستم. ما مثل اپلیکیشنی هستیم که توی بسترش اجرا میشیم. هر کدوممون یه جور تجربه‌ای از خود خدا هستیم و این مهمترین بخششه. رابطه ما با خدا رابطه بنده و ارباب نیست، رابطه پدر و پسر هم نیست، رابطه آگاهی با خودش. توی موجی از اقیانوس شعوری
فقط جس گرفتی تا خدا بتونه خودش رو توی تو تجربه کنه و بعد برمیگردی به همون اقیانوس. سوال مهم آخر، خدا چطوری با ما ارتباط برقرار میکنه؟ با حرف؟ نه. با نشونه؟ شاید. ولی بیشتر با هماهنگی یا ناهماهنگی فرکانس ها. اگه یه تصمیم اشتباه بگیری قلبت میلرزه، نه از ترس، از بی‌تناسبی با اون فرکانس. انگار یه چیزی نمیخواد بری اون مسیر. اون احساس، اون لرزش صدای خداست. خدا یعنی حضور، ناظر خاموش، نیرویی که نمیخوابه، فراموش نمیکنه و همیشه هست. فقط باید یاد بگیری بشنویش، نه با گوش، با قلبت. امیدوارم این سفر کوچیک ذهنی برات مثل یه جرقه بوده باشه. شاید نگاهت به اون نیرویی که همه چیز رو ساخته و داره تماشا میکنه یه ذره واقعی تر شده باشه. و اگه حس میکنی یه جایی از این مسیر باهات حرف زد، خوش اومدی رفیق به جستجوی خدا توی خودت. ویدیو رو با کسی که دنبال جوابهای واقعی درباره خداست به اشتراک بذار. شاید امروز روز بیداری اونم باشه. توی ویدیوی بعدی میخوام رازی رو بهت بگم که وقتی بفهمیش دیگه نمیتونی مثل قبل زندگی کنی.